ساعت 10:15 صبح یکم بهمن ماه سال 1343 مرد جوونی که پیراهن تریکو به تن داشت جلوی مجلس شورای ملی ایستاده بود. پاکتی توی دستش بود و وانمود میکرد نامه‌ای برای دادن به نخست وزیر در اون داره. جلوی مجلس شورای ملی فقط یه استوار و یه سرباز نگهبان دیده میشدن. کمی بعد خودروی نخست وزیر جلوی مجلس شورای ملی ایستاد و حسن علی منصور در خودرو رو باز کرد و یه پاشو بیرون گذاشت که محمد بخارایی از اعضای حزب مؤتلفه با پاکت توی دستش به سمت منصور رفت. استوار به گمان اینکه بخارایی میخواد نامه‌ای به نخست وزیر برسونه جلوی اون رو نگرفت. موقع پیاده شدن منصور از خودرو بخارایی دست تو جیبش کرد و با تپانچه‌ای به نخست وزیر شلیک کرد. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. حسن علی سال 1302 توی شهر تهران به دنیا اومد. پدرش رجب علی منصور وزیر و نخست وزیر دوره پهلوی بود. بعد از تموم شدن دوره تحصیلش در دبیرستان فیروز بهرام مدرک لیسانس حقوق و علوم سیاسیش رو از دانشگاه تهران گرفت و به پشتوانه پدرش در سال 1324 به استخدام وزارت خارجه در اومد. اون خیلی زود پله‌های ترقی رو طی کرد. منصور بعد از یه ازدواج ناموفق با فریده امامی خویی نوه دختری وثوق الدوله ازدواج کرد و با خانواده‌های با نفوذ وثوق و قوام و امینی نسبت خانوادگی پیدا کرد. ثمره ازدواج منصور و فریده امامی 2 فرزند شد. حسن علی در دولت‌های مختلف کار کرد و خودش رو طرفدار تغییر نشون میداد تا اینکه در دولت منوچهر اقبال معاون وزارت بازرگانی و قائم مقام دبیر شورای عالی اقتصاد شد. دولت اقبال از وزیرانی جوان تشکیل شده بود که منصور هم یکی از همین جوانا بود. سال 1338 منصور وزیر کار شد و بعدم پست وزیر بازرگانی رو گرفت و تا اواسط سال 39 توی همین سمت مشغول به کار بود. سال 1342 بود که منصور به همراه گروه دیگه‌ای از سیاستمداران جوان کانون سیاسی رو به اسم کانون مترقی تشکیل دادن. جوانایی تحصیل کرده که عمدتاً ضد کمونیست و طرفدار سلطنت بودن. یکی از طراحان اصلی این گروه کلونل گراتیان یاتسوویچ رئیس دفتر سیا در ایران بود که مستاجر خونه منصور بود و به خاطر همین ارتباط نزدیکی با هم داشتن. یاتسوویچ بیشتر جلسه‌های این گروه حضور داشت و اعضای دیگه این گروه امیر عباس هویدا، پاشا بهادری و منصور روحانی بودند و ریاست کانون بر عهده منصور بود. بعد از تشکیل شدن این حزب منصور و بقیه اعضا خودشون رو برای حضور تو 21مین دوره مجلس شورای ملی آماده کردند که تلاشاشون نتیجه داد و بیشترین کرسی‌های مجلس به اعضای این کانون که حالا به حزب ایران نوین تبدیل شده بود رسید. توی این دوره منصور هم به عنوان نماینده تهران وارد مجلس شد، ولی اون به دنبال موقعیت بهتری بود. وقتی تو اسفند ماه سال 42 اسدالله علم از نخست وزیری برکنار شد، حسن علی منصور جای اون رو گرفت. منصور دولت خودش رو در 18 اسفند به مجلس معرفی کرد و از فروردین سال 43 شروع به اجرای برنامه‌های خودش کرد. اون قصد داشت اصلاحات و تغییراتی ایجاد کنه و تلاش کرد که با روحانیت سازش کنه و وزیر کشور خودش جواد صدر رو مأمور ملاقات و گفتگو با آیت الله خمینی کرد که اون زمان به دستور دولت سابق در قیطریه بازداشت بود. توی این ملاقات صدر حکم آزادی خمینی رو بهش ابلاغ کرد و اون رو به منزلش در قم برگردوند. منصور در مرحله بعد طرح مصونیت مستشاران نظامی آمریکا که در دوره نخست وزیری علم به مجلس سنا ارائه شده بود رو دوباره به مجلس سنا برد و بعد از چند ماه بررسی لایحه اون تصویب شد و به مجلس شورای ملی فرستاده شد. در این طرح مقام‌های آمریکایی برای مستشاران نظامیشون در ایران درخواست مصونیت سیاسی داشتند و اگر این مستشاران در حین انجام وظیفه برای ارتش شاهنشاهی جرمی رو مرتکب می‌شدند
دولت ایران مجاز به هیچ اقدامی در مورد اونها نبود و این مستشاران برای رسیدگی به جرمشون باید به خاک آمریکا برمیگشتن و محاکمه و نتیجه محاکمهشون به مقام‌های ارتش و قضایی ایران اطلاع داده میشد. نمایندگان مجلس شورای ملی با این لایحه مخالفت کردند و بحث‌های زیادی توی مجلس در گرفت، ولی در نهایت تلاش‌های منصور باعث تصویب این لایحه در مهر ماه سال 1343 شد. خبر تصویب این قانون که به بیرون رسید روحانیون رو خشمگین کرد. خمینی نمایندگانی رو برای اعتراض به این قانون به شهرهای مختلف فرستاد و خودش در سخنرانی در 4 آبان 1343 توی شهر قم این قانون رو احیای کاپیتولاسیون در ایران دونست. بعد از این سخنرانی خمینی تو روز 13 آبان دستگیر شد و با پادرمیونی رئیس ساواک وقت حسن پاکروان به ترکیه تبعید شد. بیانیه و اعلامیه‌های تندی علیه این قانون منتشر شد و محمد مصدق هم که اون زمان در تبعید احمدآباد بود طی نامه‌ای به منصور نوشت که جناب آقای منصور، اکنون که متجاوز از 11 ساله در زندان به سر میبرم و قادر نیستم از منافع وطن خود دفاع نمایم، اجازه می‌فرمایید که لااقل به وسیله این چند سطر از خود دفاع کنم. بیانات آن جناب در جلسه روز سه‌شنبه 19 آبان در مجلس شورای ملی راجع به این که در موقع تصدی این جانب قراردادی راجع به مسئولیت سیاسی نظامیان دولت آمریکا در ایران امضا نمودم موجب کمال تعجب گردید، چون که این جانب اول کسی بودم که در این مملکت زبان به اعتراض به مسئولیت اتباع دول بیگانه گشودم و آن در اوایل جنگ اول بین المللی بود که دولت ترکیه رژیم کاپیتولاسیون رو در اون کشور القا نمود و این جانب رساله‌ای به نام کاپیتولاسیون و ایران به تعداد 5000 نسخه منتشر کرده و اولیای امور الغای این رژیم مخالف آزادی و استقلال مملکت را درخواست نمودم. بالا گرفتن اعتراضات باعث ترور منصور بعد از 10 ماه و 2 هفته نخست وزیری در مقابل مجلس شورای ملی شد. گروهی از نزدیکان مجتبی میرلوحی مشهور به نواب صفوی که بعدها به اسم مؤتلفه شناخته شدند با تایید مراجع تقلید تصمیم به ترور منصور گرفتند. مؤتلفه یک حزب سیاسی مذهبی در ایران بود که تو سال 1342 از ائتلاف 3 هیئت مذهبی و با پیروی از روح الله خمینی شکل گرفت و برای اولین بار در تظاهرات 15 خرداد 42 فعال بودند و بعد در ترور منصور و تا قبل از انقلاب هم علیه حکومت پهلوی فعالیت می‌کردند. گفته شده که حزب مؤتلفه برای ترور منصور تلاش زیادی کردند تا از آیت الله خمینی فتوا بگیرن که بعد از اصرار فراوون موفق به این کار نمیشن تا اینکه از آیت الله میلانی این فتوا رو میگیرن. مهدی عراقی از اعضای مؤتلفه روایت خودش رو از روز ترور منصور اینطور گفته: نزدیکی‌های ساعت 10 روز اول بهمن ماه سال 1343 بود که ماشین منصور از قسمت شاه‌آباد وارد میدون بهارستان شد و به طور عمودی جلوی درب مجلس ایستاد. قبل از اینکه شوفر پایین بیاد و در باز کنه خود منصور در باز کرد و اومد بیرون. آقای بخارایی هم از قسمت جنوب به طرف شمال داشت می اومد. منصور که در باز کرد و داشت پیاده می شد 2 متر بین این دو فاصله بود. گارد محافظ هم با 2 تا ماشین ایستاده بودن ولی هنوز پیاده نشده بودن. به مجرد اینکه منصور اومد پایین تیر اول رو شلیک کرد که خورد به شکم منصور. منصور که دلا شد تیر دوم رو زد پس گردنش. تیر سومو که میخواست بزنه پوکه اسلحه گیر کرد و در همین موقع گارد محافظ زدن زیر دستش و اسلحه پرید بالا. بخارایی رو اونجا میگیرن و میبرن کلانتری میدون بهارستان. در بازجویی‌ها بخارایی هیچ صحبتی با مأمورا نمیکنه و ساواک در گزارش اولیه اونو جوونی لال معرفی میکنه و بعد در جیبش کارت تحصیلش رو پیدا میکنن و سراغ خانواده‌اش میرن و از طریق مادرش دوستاش رو شناسایی میکنن. یکی از کسانی که توی این تحقیقات شناسایی شد صادق امانی بود که شوهر خواهر و دوست اسدالله لاجوردی بود. با اینکه لاجوردی از اعضای اصلی گروه مؤتلفه بود و در ترور منصور دست داشت، در طول دوران بازداشت طوری رفتار کرد که اونو بیگناه تشخیص دادن و بعد از 17-18 روز از زندان شهربانی آزاد شد. منصور بلافاصله بعد از ترور به بیمارستان پارس منتقل شد.
فردای اون روز 6 جراح آمریکایی، انگلیسی و فرانسوی برای معالجه نخست وزیر به تهران دعوت شدند و در روز 3 بهمن پزشکان خبر از بهبودی حال منصور دادند. بعد از اعلام این خبر محمد رضا شاه و همسرش در بیمارستان پارس از حسن علی منصور عیادت کردند. ولی تو روز 5 بهمن بار دیگه حالش رو به وخامت گذاشت و صبح روز 6 بهمن حسن علی منصور به خاطر خونریزی زیاد از دنیا رفت و پیکرش با تشریفات در آرامگاه رضا شاه توی شهر ری به خاک سپرده شد. بعد از فوت منصور، امیر عباس هویدا که وزیر دارایی بود به حکم محمد رضا شاه مأمور تشکیل کابینه شد. عوامل ترور منصور یعنی محمد بخارایی، مرتضی نیکنژاد، صفار هرندی و صادق امانی بازداشت، محاکمه و به اعدام محکوم شدند. حکم اونا در سحرگاه روز 26 خرداد سال 44 در پادگان حشمتیه تهران به اجرا در اومد. دیگر مرتبطان پرونده از جمله مهدی عراقی، محی الدین انواری و عسکر اولادی هم به حبس‌های طولانی مدت محکوم شدند. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.